و اما در دل فضای جنگی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی شاهد هستیم که حکومت از طرق مختلفی داره تلاش میکنه که با گسترش فرهنگ جهاد و شهادت طلبی بتونه از بین دانش آموزا و نوجوانا سربازگیری کنه. صحبت از تشکیل لشکر دانش آموزان میشه و میگن که اگر جنگی اتفاق بیفته دانش آموزان رو به جبهه‌های جنگ بفرستیم. از اعزام 1,000,000 دانش آموز به اردوهای راهیان نور کردن که میدونیم تو این فضای جنگی چه معنایی میده. حتی از این هم میگن که باید کل نظام آموزشی طوری تغییر پیدا کنه که خروجی اون تبدیل دانش آموزان به سربازان خامنه‌ای یا به قول اونا ولی فقیه و مجری شدن سیاست‌گذاری‌های جمهوری اسلامی باشه. در همین راستا روزنامه کیهان شریعت مداری البته پا رو فراتر گذاشته و در یک مقاله بلند بالا با تکیه بر صحبت‌های چند سال پیش خامنه‌ای در مورد نظام آموزشی تلاش می‌کنه تا اونچه که به زعم اونا دانش آموز تراز انقلابی تعریف شده مختصاتش رو برشمارن و فکر می‌کنم حدود 14-15 نکته رو مطرح کردن که از نظر خامنه‌ای و از نظر زمان این مختصات دانش آموز تراز انقلابی هست. دانش آموز تراز انقلابی که خامنه‌ای میخواد اونو مثل گوشت دم توپ بکنه و بفرسته جنگ تا سیاست‌های تروریستی خودش رو گسترش بده. از جمله در این مقاله گفته شده دانش آموز ایرانی باید آنچنان ذوب در ولایت باشد، البته این رو نقل به مضمون میگم، که مرزی بین ایران و سوریه رو از هم تشخیص نده و به نوعی عرق ملیش به گونه ای باشه که تمامی کشورهای تحت دخالت جمهوری اسلامی یعنی عراق، سوریه، یمن، لبنان و فلسطین رو عین هم ببینه. همچنین در این مقاله تاکید میشه که دانش آموزان تراز انقلابی باید جان و مال خودشون رو هم در گروه گسترش نظام جمهوری اسلامی بذارن. در واکنش به همین مقاله‌ای که در کیهان منتشر شده که البته خیلی هم سر و صدا کرد و خیلی ها نسبت بهش اعتراض کردن، یه واکنش جالب بوده از سوی تشکل دانش آموزان انقلابی و پیشرو بوشهر که اطلاعیه صادر کردن و در این اطلاعیه در واکنش به این مسئله نوشتن ما دانش آموزان و نوجوانان جانمان را گرو در حفظ تقدس نظام نمیگذاریم. ما به یک جنگ بیشتر نپیوسته ایم و آن هم جنگ با جمهوری اسلامی است. به آن افتخار میکنیم. در مبارزه با رژیم کودک کش حد و مرزی نمیشناسیم و از هر ضربه‌ای برای تضعیف رژیم استقبال میکنیم. این هم از پاسخی به خامنه‌ای و کیهان شریعت مداری که سیاست‌های اون رو جلو می‌بره. اما از دانش آموز تراز انقلابی مد نظر خامنه‌ای و شریعت مداری گفتیم، اینجا جا داره یادی کنیم از چند تا از دانش آموزان تراز انقلابی مردم، کسانی که جانشون رو در راه آزادی و در کف خیابان‌ها برای انقلاب زن زندگی آزادی دادن. از آرمیتا گراوند شروع کنیم، دانش آموزی مدرن و پیشرو که با حجاب اجباری تمکین نکردش اوباش خامنه‌ای به او حمله ور شدن، اونو به کما فرستادن، خانواده‌اش رو تهدید کردن و حتی امروز 6 آبان که سالگرد قتل حکومتی اون هم هست اجازه ندادن که براش مراسم برگزار بشه. به یاد آرمیتا گراوند. کیهان جوری از دانش آموز تراز انقلابی صحبت میکنه گویا مردم یادشون رفته که همین کمتر از دو سال قبل چه جوونا، نوجوونا و کودکانی رو در کف خیابونها کشتن. همه اونا دانش آموز بودن و برای مردم این دانش آموزان تراز هستن. اینا کسایی هستن که آرمانها و مطالبات مردم رو نمایندگی میکنن و در واقع آینده جامعه ایران به دست این دانش آموزان هست.
میخوام اشاره‌ای داشته باشم و گرامی بداریم یاد منا نقیب رو، دانش آموز 8 ساله اهل روستای آسپیچ سراوان که با خواهرش مریم در مسیر مدرسه بود. مزدوران جمهوری اسلامی با شلیک مستقیم گلوله اون رو به قتل رسوندن و از قضا گفتن در ماجرای مربوط به مواد مخدر کشته شده. دانش آموزی که آخرین جمله‌ای که روی این کره خاکی قبل از مرگش در پاسخ به سوال خواهرش گفته بود، خواهری که پرسیده بود چرا افتادی منا، آخرین جملهش این بود: تیر خوردم خواهر. استریم خواهر که مکلاشر مدرسه مایر در بود، مکلاشر مدرسه اگه سپیتی پیشوهایی اول رد بود دمی که چاهم پیشوهایی هم تیر کن من نازم گوهر کو تیر کردم، گوهر رو کم دست اول بکر من گو چون تو گفتی من تیر کردم بود بات کم آو سرا نسپرا کد من دام بکر من ایت کو پر من بات کو پر من یعنی مادا کیا من گو تر گوشی کن گفتی نا دومی کیا من گو تر گوشی کن گفتی ها من گو گوشی تو گفتی جان جان من پپے تم جان جا من گو بین گوهر کش تیر کرتا منا نگیب این گوهر کنم. این نام مریم نگیب. دانش آموز تراز دیگه مردم ایران سیاوش محمودی هست. دانش آموز 16 ساله‌ای که اوباش علی خامنه‌ای به گفته مادرش جلوی چش اون هیدر هیدر کنان اون رو در خیابون به قتل رسوندن. اون رو کشتن ولی تبدیلش کردن به سیاوش نامدار ایران و از قضا مادرش لیلی مهدوی رو تبدیل کردن به یکی از پرچمداران جنبش دادخواهی ایران و از فعالین انقلاب زن زندگی آزادی. توجه شما رو جلب میکنم به ویدیویی که همین چند روز قبل از این مادر شجاع و جسور منتشر شد. گرامی می‌داریم یاد همه کودکان و نوجوانان کشته شده در جریان انقلاب زن زندگی آزادی. اما در رابطه با این مسئله چند نکته است که حتما باید راجبش صحبت بکنیم. از دانش آموزان تراز خامنه‌ای و دانش آموزان تراز مردم صحبت کردیم. به طور قطع مردم ایران این حرف‌ها رو خریدار نیستن از جمهوری اسلامی. با این وجود چند نکته است که باید روش تاکید کرد. این سیاست‌هایی که جمهوری اسلامی در این روزها و ماه‌ها داره انجام میده احتمالاً تشدید هم بشه و در هرچه فضای جنگی و تنش نظامی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی شدیدتر بشه، جمهوری اسلامی بیشتر به این سیاست‌ها پیش میاره که شاید بتونه کودک سرباز تولید و بازتولید بکنه و این با این تبلیغاتش امید داشته باشه که بتونه دوباره افرادی مثل حسین فهمیده رو بسازه که بفرستشون زیر تانک. این اتفاقی است که ما میدونیم با روندی که جامعه ایران طی کرده به هیچ شکل اتفاق نمیفته. همین چند سال قبل بود که جمهوری اسلامی شروع کرد روی دهه 80 و دهه 90 با سلام فرمانده خوندن تلاش بکنه که از خامنه‌ای برای اونا قدیس بسازه، اما کسانی که در دبستانشون سلام فرمانده گوش دادن تبدیل به چه کسانی شدن؟ به پیاده نظام انقلاب زن زندگی آزادی در خیابونها که برای ماها و ماها با دست خالی جلوی نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی وایساده بودن. طبعا این سیاست‌های جمهوری اسلامی نمیتونه مردم ایران رو به سمتی ببره که از بخش‌های مردمی بتونه نیرو بگیره. اما نکته مهم اینجاست،
نباید اجازه داد. همین بحثایی که دارن مطرح میکنن، این گفتمانی که دارن میارن، دارن مطرح میکنن که از دانش آموزها باید استفاده کنیم توی سطوح مختلف در این فضایی که مسئله جنگ مطرح هست، این گفتمان رو جلوش باید وایساد. معلم‌ها، خانواده‌ها نباید اجازه بدن که هیچ محتوای درسی مربوط به جنگ افروزی های جمهوری اسلامی بیا توی کتابا، بیا توی کلاس ها. هیچ اردویی، هیچ برنامه فرهنگی که ترویج بکنه این مسائل رو باید جلوش رو گرفت. و نقش خانواده ها و نقش معلم ها این وسط کلیدی میشه. در همین روزها و هفته‌های گذشته هم دیدیم جمهوری اسلامی داره یک بساطی رو تو برخی مدارس شروع میکنه به درست کردن که روی همین تبلیغات جنگی بتونه کار بکنه روی دانش آموزا. هرچند این دانش آموزا انقلابی هستن، بخش عمدهشون نبضشون با تحولات کلان و مدرن جامعه ایران میتپه، اما باز هم دانش آموز هستن، باز هم کسانی هستن که تحت شرایطی ممکنه تأثیر بپذیرن. ما احتمال تأثیر پذیری این مسئله رو با اعتراض به سیاست های جمهوری اسلامی باید تلاش کنیم که به صفر برسونیم.